من می اتفاق کام روستا فتیم می تیچال مزید آسیمی عادی نقشه تواصل و دوربر زم گاز مایدان گاز مایدان گاز مایدان لا لا زشته اما از کدر ما نمیرو قصه عشق ما و تو من مال ورد زبونه هر کی خواست عاشق نبوه درد ایمان ندونه قصه عشق ما و تو جور فرهاد و شیرینه وایو که پر درد بازم غم اسمین دلی نشینه من خومین بیاری اسم توهت سر زونم چه شیرینه بیتو یار یار وقتی که سی توی خونم چه شیرینه سی تو خوندن تو هدی بیت بلالم چی بوه که بیایی بی خبر شو من مالم بی خبر شو قصه عشق ما و تو من مال ورد زبونه هر کی خواست عاشق نبوه درد ایمان ندونه قصه عشق ما و تو جور فرهاد و شیرینه محترم سنجه بگیریم بزنیم سیکل ساختمون بریم بالا؟ آه بریزیم شو صندوق ماشی بریم شو بالا نه تری خواست زیاد
بسن منه مزیده زینب الو سلام چل مزید خوبی؟ خوبی قربونه در خدمتم من همه باغم خمتنا بیام یا زینبینم بیارم کورو بیان کورو خب باش الانیه باش خداحافظ یعنی تامو داری؟ ممنون دیگه یه درد کارتو دارم یه چند پایین تلیفن بتابریم ای برده لسش بدهش که سنجره یک کار مهمه تو دارم بتابریم آقا اسمم میری شبرم بیاین نه بیو خطینان ایروادان تا اذیتت کنین دست بون یعنی کارش کنه؟ نه کار پروژیه راحت با همیسته بیه تابره این جریان استنه آما واصل بود تا ما بیه کارناری خداحافظ یعنی تامو دارم از این چی که بیایی؟ قصری یا بیاین نونو اتفاق بدی داخل روستان نیفتادم نه یا برای تابرین شاید خیر بود ظالمی رو بیان ایره بیشنه نبینن دونه خراب کنه برن نه او همون کار محافظتشی کنه زینب کلمزیدی نمیره ماشین تو شده زنگ عزیزم خواستم یه ساعت تک بود بشینیم خب میام کلمزید مثل به اون میام زنگ عزیزم باید صحبت چه بعد خب آقا شبیه تابرین تش بشینیم خب اما ما میخواستیم و روستا بریم با اون ماجبا و ما گفت باید دست سکران برداری باید ما چند روز بیروسی چدیم انگه برد باید چلا چی دم گفت؟ دلی میخوام یا ماجبا اما هم دلش نگاه اونم بعدا که فشارش شاره همون ده فشارش شاره ایشا میذاره هم ده چطوره ای فشارش شاره این آقا باید طلاق برسونیم یعنی زیر بار نیره مجبور یا تشای گفته بزنه الان تابرین تش باید صحبت کنیم خب با اسماعیل حداقل آقا سارو که تا خچتمون که بوده برای تش درست شکنه شن درست یاب داری نیماش رو باید تابرین پی به اون حرف کلمتی حرف تابرین پیشید چه کار اون داشت شکنه درست شکنه هم مصطفی نقل ادا و آقا من عروسی که من سیکر و محکمه که نکردم همین سن درست یاب گران نبود من بود گناه داره عکس با آقا بیاد نعمت در بخشتی و بزا مجبوری سورا با تابرین تشت یه ساعت تشت بشیم با شب زنیم هم شد اصلا زندگیشن حق ناری گم بزنیم خب بل بی رحمت بگو حق ناری گم ریش بزنیم هرچی بو بوته بعد میره
برای تو چی رفت؟ مبارک خدان و بهمان و دوباره دلخوری بشی. دوباره دلخوری پیش بیاد. آقا تا میرون هیچ دلخوری پیش میاد گرانه نبو هستم خواب درستش کنم ما اصلا به اون میکنون ظالم اصلا بیان میخوا برم نه ظالمه چرا من یه قایمان فشارش جاره دیگه با اون ظالمه بعد او هم هم بده فشارش یاره نظام میخواد یکی چیو یکو فشارش یاره خب درکش کنم من میخوانم کی فشارش یاره همین روستا خیلی فشارش یاره شما زنگ خطا من چی؟ نه دیمه الو آه خوبی؟ قربونت چه خبر؟ چند پیرای زنگ نزدی؟ امام نمی اتفاقا روستا فتونی همی تی چل مزید آسیمی دیته؟ او بیا منتظر بیم باش خداحافظ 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 نه یه همیگه کار مازی بیت تو دارم صرف کنی کامیان کی تو کنه همه اونش رو این پشت خون سارزا گاد بیای ببره اونه بود بشینی تیش بشی یا اونه تو باید صحبت کنی بیا اشو بسدم آبری من بیام نستشه با خدا من اونو مریت بگم سه اگر بگم نیا به ناراحتی بود یه همش کمت موچلی کمت موچلی روسی چلیم اتزاومو دی بردیم اون باغ اگر بگم نیا من ناراحتی بود هیچ مشکلی نه من کارت دارم ها که با ها ما نگهبانی خواست ست با اینا وادی گفت یاسان اینا تا هر موقع که واسه هر کم ایجاد مزامت که با اوده ما هیچ مشکلی هم نه اینا سیب بود اینا داره هر چی واقعا سیب زحمت چشه خب مشکوکه تا الان زنگ زدی گفتی کار واجب دارم دی من زنگ زدی کار واجب دارم نه سکنم هیچ خبری نیست سلای رنکی بود شینی خب شما تو دی بنده خواهد کنم آقا سی هم بود دلش میسوزه به اسماعیل نیلون تش نیاسته به اسماعیل نیلون تی به اون نیاسته هر بخوای توری رفتارش توری و اخلاقش توری بود به همون بدای که سر ما او خواستن اسماعیل یاره نیلون اصلا تش نیاسته اسماعیل خیلی توری با واسه خواهد چی کنی با تخی می آسان زندگی کنه هر دا خون رفتم میبرمه من نه هنیش میتونه هر بگذن که باید چی خیلی زندگی کنی؟ همین اسماعیل مرا تبون دیدمش نه هر به اون دیرش خواست فروستان ویچه بیا تیما بیا انه ویل نجایید این داره تبون من باز چیزایی اینا داره بخواب به این دیدم شکرن رفتم من شکر نه وبدت سي هيس خشنه تكتناي به اون خشتنای به اون دیمم اومد آره تو کاره چی میتونی دنی مازه ای؟ بابای بخیر زنگ که اسماعیل هم اومده که قافل مدبا تمام یختشه مدبا حتی خدا برداشت خود زینب را یه نام دنیدی که به واسه بای فقیه خشته نام روانی آبیه من رفتم کمک جو اشکال نه برات کمکش برات بوتا باش میرم سشت خواهم نباید سنجو تو یه دو سال چرا یه سربازی خبر ناشته نیست های اومه به چه رفتی که مجبا الان مثل میزنه مجوز میکنه خب ما میتونیم که با دو صحبت کنیم تا آقا بیه فشارش اینه بنده خدا نمیشه زیاد فشارش به زله میره به او 1000 تا نقشه تالا سیم چشیه درسون دوباره برم و ما دوباره نه نقشه داشته بودیم هیچ نقشه اینا من کشید آقا با آدمو با منی تو
هر که خواست بزنه با این طرفی باش بیدلیلی ما نزن میکنن ما میدم به خاطر کلمزی یه آیده تیبه ولی ادگه بیایی بی طبره می اصلا اصلا شاید یه خاصه بخوش و نفشو بره بشین طبره از ما اتباعی آیده بی ایشا باید بی من دیشا باید بی نه بیا طبره ترسم سی کی؟ سیماشتا با سی چه؟ این تعریفه لچی سیم دا خیلی اذیت رو کردنه این ترسم دوباره به اون یه نقشه سیشو داشته و بجر چی نقشه داری؟ نقشه با او دنی تر هیچ نقشه ازراعت خاطی این کنی اتاق شده خاطی کنی چی قانونی ازدواج کردن مایتری نقشه سیشو ازراعت هیچ وقت نیتری هیچ کاری کنن فوقش خاصه کاری که زنگ پلیسران تا بیا بجر باش چیز نجانم موجا با اسماعیل با او هم گناه داره با او هم باش بی بای موجا بابی مخموم هم رازش کردم با اونه ولی بس اینه چه کلن آمویل دایل همه باش بلابیه وقتی هم من هونه من درد شکنم من خدانا با قرآن بخوای قصه بیابی مکلن یعنی شو روز من هونه منو و فکر بومو و فکر دیومو تو دوباره اومه با زنگ زی من گم فقط این چند روز صبر کنه تا ما با کمش مشتبه هونه نبسازیم چلوی دست در نکنه تو نهی بوی مزامت بخوا انشالله یه طوری بتریم سیکو زبران کنیم سزمت والا هم تا جون خوشبخت ها بود خدا همی آمویلش همی دایلش حتی یه تن چشما فکرین این نه فکرشن موجبات بچه خوبه این مغزش رو ده کهنه و آبی موجبات بچه خوبه هم خوش همه زینب ایالش هر دش عقیدهشون خیلی خوبه الا کی دوستا ولی سان یه سنت قدیمی نام من ایده آقا آب آقا خوزم سونی با انا یه کار اشتباهی که از هیچ جای دنیا وجود نداره امیدوارم خاصه نابون به این همه زد رو نه خاصه خیلی نابون ولی خب باید یه کمی هم همون باشو با خوش دیدش به سوسی ایالش بخوا با اینقدر دلش ایسوزه اینقدر ناراحت سیشو که هی منو کمنو زعل هر چندم او باقی والا شما دل به دستشو واقعا وجدامه بنده خدا من رفت یک کلبه هم بالا سر تو ساخت سر دست در نکنه ها رفتم یه بار رفتم پیش الان که رفتیم تی بود خب هرچی بود گو بگی چشم باشد باش نیخوای سر بود بگی گناه داری واقعا فشار سر چی بنده خدا سرتیه ها واقعا خیلی خطونه خواه بود بوده بالاخره بچه جا پوچله و یه امیدی که صبح ثمرش ببینه یه درختی آم میزنه که ثمره او درخت آم بخره خب وقتی بچه بزرگابی واقعا و یه دل امیدی که بین مردم یه پزی بده آقا تا بچه دارو میخوام بده همینطور هی مردم پسشونه به نه الان ولی بندی خودانو بی آبرو کنیم روزه حیثیتش نواسه اقسام خورچه واقعا هم گناه داره نیت به او زنگ زی به ما وقت الان خیش تهنایی گناه داره الان نه کیونو داره نه چی داره شاخت یه تو شکرن رفت موجبا بودش رفت او رو حداقل ما موجبا گفت آقا سیکو زمانی که عروسی کردی یه ماده ما 5-6 ماه تشواز خب نیابی دورم نیابی ها یومن از یه چو کردن هم فامیل قومل یومن حرفی زین به خاطر موجبا هم به خاطر به اون رو طرف دونو خام فشارم و ریش بیبنده این اسماعیل هم اومه هم یه روز نواسا اومه و ما تا موجبا نیرنه زست رات موجبا خام دونو هست دیگه من دو روز اونمو بیام هرچی به بایی گفتم جام کورنه هیچی نیگو من در کنسکاوا بیام پرس کردم همسایه علی بر سیم گفتن که نه اونم فرار کرده نه اونم عروسی که الان که رفتیم بالا حقی که جبزنی اسماعیل نالی خب اسماعیل تا پرنته با اون نه تیمری با اون زیش شاید چی نه کار ندارم شاید چی داخل بود خب حقی چی شا جبزنی نداری ما خوندیم با شوقان دست در نکن شد دستم بیان در بزنم بریم بالا دوباره به اون همون مشکل خیلی نسیم ایجاد کنیم چه مشکلی ایجادی کنیم موجبا در قبلا فرق داشت ایسو الان عروسی کردی زن الان هیچ مشکلی سی پیش البته مشکلی قانونی بیشتر گیره بوده با که عروسی کردی
دیدی که برای همینجا پنج نه این شنیده نشانت داد اگر دیدیم تو خان واقعا سختگیری کنید در بام طرفه بعد حرفی داریم نشانه بهش داد ما بخاطر تو میمیرم خب اگر به خاطر اون اشکال نداره عزیزان شاید ابراهیم مثلا همین بسش حرفش سنه زینب بخوابرن زینب بخوابرن یالا تلاوت زن یادم خدمت بتون مثل ایران که سال با خوبی سلامتی قربونت برم ای شبیه ده تا در و دلشو چیزی به کویله تا بیدی ما دارمی شاسیه میبالا خود روسش کن منی خود روسش کن آقای فیلم مردم عدی نقشه تواست و دوربر زم موجه با هم میگرانی؟ چطور؟ یه استرسی من وجود من یه زینب یالا سلام یالا سنش بفرما کله بفرما بشید ماشیرا بفرما بشید ماشیرا ستوری اوزا ستوری سلامتی هستی ناراحتی؟ نه ناراحت نی چطوره اصلا کارای خوش آمد من این کشکلون زیاد کاتایی منی معده هرچه باید اخلاق رفتار تو اسماعیل منی روستا نیاسته یوا منجا باید بما یوا استاد یواش آروم جواب بزن خب یه بوته حدس بوی آقا بیاد بوته گناه دار زحمت سیز چشید ایچونه اخلاقت نه عصبانی نه آقا بود اسماعیل عیسی بیا کربه منو باغ رفت سال باشی یا چون باش صحبت کنم اون تا ایده سلوک اسماعیلی رو کلمتمون که برگرده بیا آقا تبوش هیچ مشکلی هم نداره اگر هم دونی آقا بیا من شیران اگر دونی واقعا مردم ده واقعا ایترین با کنار بیان چه زن کرده بیاری اونت خب خطنایی تا ما بیام بره باش بایم چرخا تو صحبت کنیم خان تو چرخا تو صحبت کنیم بریم با شوتش بشینیم باش صحبت کنیم زنم چه حل کنیم برم من دنیا من دبری نامه داره که دماغ چی نامه داره؟ این نامه نوشته داده به مردم همه نه خبر چه که با منی دنیا سن چی یا وقتی یه تا زون برند یا کاری برای سوش بایم بود تحصیل منی بگردن همیستا هر چی فهمید که منیده در دارن لویده در دارن شکاب نکنه چی دارم؟ همه یا بود تا بسه در درابون این علی دیده رو کرد من گفتم در درابون آخه شو خواستن این کار بکنی؟ توابی وقتی به هونن دشونه خشبوی زنده سر سنه من نفرم شو خشبو سشون طبیعا زندگی کنه تای زینه کرده تجاری رفت زینه ری دنیا نبردی آدرس دیو تموم دنیا تهران ازیت چی کنه ایده تا قانونی باید چه ازدواج چه چرا این ازیت شو کنیم هی وجد من دینا کار اینون اصلا ندارم اصلا اینون دم کارشون نشون میگم این کرد بس کنه
هم فعلا رفت که من جوش پا مال خواهد کنه یه درو نه رو ایماناری در روز یه اوره ایمان از یه تکنی گوی طلاق بسونیم ایمان تازه من گوی طلاق بسونیم الان بونت اسماعیلی چومته ما هر روز سیتری اومزید میشه هر یا بود طلاق بسوی دوره به تا برس اونه بو سیتی طلاق رسونه ماشی رو بابا یا اینو من همین روستای زنی بسوی میگم با سیتی با خیلی حرفت دیزنی خدا خرد شد زنی سه اومد یا دوباره به شما این همه بنده خدا چه دو تاش خرچه این همه گناهاره گناه داره دلش نیخواهش خرد چه کرده آقا از خرد خرچه دمو بنده خدا نه آقا تا هرچی خرد شد به تا حسابش کن تا اون برش بدهش من حرفی داری من یک کخواه تو حرفی داره هرچی خرد شد یا 100 میلیون خرد شدی آقا ما یه قوارز ما کشیم ولی سال نامه داشت نوشت غیر زینب یه روستان اصلا نه زن نه کار نه خود من اینه نوشته خود تاش داره به من آقا تاش داره به مرمه بری روزش من با ما ورزش شوی ازش شوی با زینب با زینب آموشه یا سر ما محمد رو برام این کارا وینو کنه چه ربطی داره آقا یا بیا نگو خرجش چی به کجا میدم بیا یا خود بیا برات پیشو باش و هم زندگی کن یا هم والا بیا به سیت بوم یه دیده زندگی کنی من طوری ابو منی ترام دینا ول کنم دیت عالم چی دیتی ما تیتو ما او دین تیتی ما تا بیشتری ما تا دیس هفته یه بارم نیم سرت میزنی هم بس همی هفته یه بار مردم چی بگی یا سر زنی همین بو این فیتی چی من ستنه مکامل تا تشرم هدفتین موزنه به باید زاکنی تو کار اسماعیل هم ناری فیلم اسماعیل هم به وقتی بخواد عاشقا بود دوباره گونام بیاد دویر آموتا بسو دویر حالوتا بسو دویر خالتا بسو دویر آمتا بسو یه تین دوری اسماعیل باید کاری از کنو چه میرید من همین روستا زن نیست ناره آقا اسماعیل که سلاش مال خطه حالا این بنده خدا خب بردی زش و کو الان یه در 15 روز اومد تحصیل درو ایری بی در راه نیست اسماعیل هم باید صحبت چه آقا ما خموته نامدیم خب خبره کلو آقا اضافه بشورم بیا یه توی بیاسی بنده خدا شن خشتنگی خمتناته بگویم یه چار من پیجون کار کنم باشه اضافه چطور بکنیم سیفی نواسه من همین روستا زن نسوی ملیو مکانه همین زینه کتا بلش چی منو نه تایسه یه چه بچرد بداد من نه شما خود بری سات نامه نامه نویسی نکنی وقتی دید تا منو نه این خبر هم بری سازه و سارا فاطم چه از کار هونه نواری این روستا چون که مردم روستا اذیت نکنه خب واسه که این تاکس قضات شو خوبه چه نه شیشان اذیت کنه چه بریسان وقت هست زد ریچشه تخیل بود یعنی تخیل شده ثابت نه چی نه نخواه ثابت کنم چی نخواه ثابت کنم زنم میخواد از این بلش که زنم نخوشوش آیجا با بازو حرف بزن تمام هرچی صحبتی کنو انگاره انگار اصلا هیچ صورت موازینی بود صورت قانونی بود فقط یاوه ما که الان فقط به اونش اسماعیلی که اسماعیل فشان یاوه ما به هم تداوا بین باید طلاق سونه بسون مایکل چی خیلی طلاق کنه بسونه شب ساعت زدر بدبختی و هم راستی مایکل چی باید طلاق بسونه
اسماعیل بیاد چه نگوه؟ ما بسه بیم چی دوی مرد دوای چی دوی مرد هیچ رنگ آرامش ما نه کلمت با اون ما میتونی گوشه جویدش جلو قدیمان اذیت چه تاوی ساعت سنباسی چیردیم؟ سوان چه من گفتیم برو درس بخون رفتی درس خوندی گفتم برو سربازی نرفتی گفتم من جاوم بسی کنی برو سربازی یه تنها سربازی و خود بترم از این رفتی سربازی برای سر یک کاری میتونم جیدیم که ما بچشم تن جلال نبود که ما مردم زنبه که ما اول ما از یاد کالم ناشد اینزم تریمت فروتم چیزی ازیت میکنی دیگه ماشیرا من به چه دیگه ترور سوار رفتی اگر همین من روستا زنی بسیه دوری بسیه سبنه به ملوس آرامش و آسایش داشتیم می‌خواستیم سه داوی میخوام برم و زلالت زن بسونم میخوام برم روستا زن بسونم روستا زن بسونم با خدا وابی آقا دی کار آبی تو وابی من هر دقیقه بزنی مثل شو آخرش تو که من با آخرش این جب درسا بود من روزی که اومدم خدمت تو خب روزی که خمون نشستیم میبینو حیات مشوجلی یاد یا خب درست حیات یا چوب او گنجبار را میبینو زمین بزی و بالا چی گرایت میش به گندم یه اتاقه چی ساخت بی برداشتن اردو شمال مثل این لحظه گفتی آقا خانی کشانو چه خالی بار میکنه فلانی کنه چه کرده؟ مدرسه کاری کنه؟ ده همین نامه نامه دانه کل خوش اومد را شوران و همه جه چه نامه ای سیده چی ایرده نیا مثلا شکل این کار خوشی چیز دیگه هر بچه بود تازه نیستید زار بود خاطرت من بچه ها خزابی نامه سیتی سید من تو زنجی سیم چند سال سه بول بودیم مواسه همین آقا هم بیا نه هر چیزی تر زلابو یعنی زندگیش خوش تامینی کنی بهتره راحته که برای منی روز تا های در آدر برای های من روز تا مردم من بیاونه کلبه بسازه من دل میخواه زینوی تابله زینوی دشکو بده دیدی حرف اول آخر شو اول آخرش نمیده شما زینب خیلی عیزا بشین باشه با هرگوتون بشین فقط دنبال اینه که مانم برد داخل بشین بشین فعلا بشین بعد بود بود میتونم میشم برید آبله اسماعیل این بال مایه برید آبله ماجه باید بشین نه برید آبله بیاید بشین دستیم کن اسماعیل برید آبله بدهش کن خود بید کن بدهش کن تو اسماعیل دار تو اسماعیل دار تو اسماعیل دار تو زشت پیام سرسبی اومتشا یه چه خوزای اومتشا بشین بیا بدهش کن چند مزید تو خود دیگم بیدید الچی مانه وردی اوه الچی چکه وردی الچی کنی تو بشین کن جمع مزد قدی هدف داری چی که تو زینب عیزا تو زنم باید زانیام جو میخوام برو بیا برو بلش کن جو میخوام برو خیلی زنم تو زنم مستری هم بیاری بلش کن بیا برو بلش کن بیا بشین بشین ماجه با بشین زشته او سری صفیه زشت مت نیسان من نبشری تو یه دفعه آمد گفت بیا بشین بیا بشین کارا ولکنی برای خیلی هر چی شیر تو بشین علی اسماعیل واسه شده این رو زمانی بود نه شایی با اونتونه اسماعیل بیاد اسماعیل بشینید زینب شاکو خدا نواسا آلو زینب بشین یه ده هفته اومده که در روزی ریدی نه چاش داری نه چمونی آقا رفته با جوش کاری کنیم فعلا اسماعیل خبرمون واسه بعد در رو کمه چشای کل بندرسی کلبن جدروسی یاد خانته خماسه نیه خامیلی منی روز زرد و چشتیو نیه نمیشیری واس همو از تو ایاس قبول میکنه چی آقا تید واس اسماعیل خوشگپویه خوشی تر تصمیم میگیره خوش تصمیم گیرنده اسماعیل تو نیتونی اسماعیل تصمیم تو که نتره سیمان مجبور کنن با هر چه دوست داریم عروسی کنیم اسماعیل هم میتونه مجبور کنه والا ایشا نه ازگاریه چی زمانه زمانه زوره من اشتباه کردم اون میره نه باطل بیومم سیچه هر آدم ناراحت سته یا اصابش بده عصبی آبیم خیلی آروم بیام بس چی که روی اومد من با قضیه تون چه بود بس شد هیچ اهمیتی به حرف فلم نه
هی باید فقیرم هی یان اذیتی کنن هی حرفشی زنن جوری هیچ اذیتش نکنه هیچ اذیتش خب پابی اذیتش کنیم بیام نزدیک کنیم اما ایتری بورش تیخو آه برمش خوش برات من موافقت کنی چی بیاریش تیخ ایتری بورش تیخو چه هی نیان ایر اذیتش کنن یا یکی آن ایر اذیتشی کنن حرفشی زنن چیشی گونی ایت نشی خب تو رازش کتان برمشم من باغ و کلمه زیدن روشید آقای بیای اونیسی خوشمون بسال چی کار داری فقط خیلی دل بس به میونه اونه تسمشه روستا بسین زر خلقی بجز زر خلقی ما یتیده من یونه هیچ آسایشی از روزی که دوی ما مرد به هیچ آسایشی ناشتی من قیستی یه در دل خشیب زندگی کنی من یونه بیشتر چطوره؟ چطور جیب داری رای؟ با از داری تو چی دام بچه تاتیل تو چطوره؟ من تو نرم با کار زندگی ما ناشته بود اصلا آواز ایمان راضیه ایمان ما ده حق دیداریم چی دی ما نده بشه رفت ما دی بود نه راضیم یا راضیم هی وجردیم میینته نه دید تا آقا بو اگر دونی بیو هم برد هم اسمای نمار دابرد تیشو زندگی روستا دارم برم پر شهر مردم برم پر روستا چی؟ پروستان داره هرچی هر جای زندگی کنه به او چی خان چخوابی اصلا گذشته ده این سیز خان چخوابی وجود نداره من این روستای ما حالا همون رزم القیل با تو بیا هر جا دلت خشید برا زندگی کو برا تی بچه زندگی که تا دلشون خشابو چه کاری چی داری؟ زندگی خیلی خراب بیرون سری بریم که برای چی زاو مکان ایدویم تو زاو مکانی آقا خوش قد مشت خدا وشدای که دست آنمستی جبه من شیران بیرون سری برای من شیران کلبیر بگردیم ها؟ من شیران من شیران سیکو دایز ایما من دوشنو و خدمت خب ما مثلی های میرو باشون صحبتی کنیم خب این زندگی اگر خیلی سخت روزانه سخت کنیم و خود تو سه سختری هم آخرش اتفاق بدتری افته که اصلا نتونیم جمعش کنیم خب درسته اگر اینطوری بچه‌ت باشو کنار بیا خب زندگیتون کنیم به که دیگرانه ما کارش ندارم یه خدمت اومد نامه ارداش نه که من روستا نیاز آقا نیاز اصلا آقا ساعت روستاش تا روستای ما چند ساعت 5 ساعت 2 ساعت 3 ساعت ماشین تا بیاید 6 ساعت با پیاده بله خب درست ما چند بیایم مزام تو بود من تو شما مزام تو بیدم گفتم یک کره ول کنی بسش که بیا من کره هم زید و کم خوش تا این حرفی شاه اسماعیلی چه تیمانه یا هیچ مومونه با هم زدا اگر تو شما یک جواب بدین هم بهتره همین یه زنی سه منی روستا دایما سزا زمان کلمتی سیکوی کلا حرفش رو می من شیران زن سرشو نخر گامامله من یاگو همسون که کلامی زن انسانی خواه باید تفکر داشته بود خب وقتی دوتا انسان با هم تفکر داره تو غیر از خدا و اجزاش کنی هیچ به شر نیتر و اجزاش کنی حسین ببین دست یک کار ناشایست عاشقی 3 روز نه با عاشقی همیشه لیلی مردم همیشه بیچ تا روز قیومدی چیزی 3 روزه اینو آخری با زمان قدیم گذشت اگر ایشا و یک زاشون نکنید این نخش و یک زا میاد نخشو با الان زندگیشو با خدا و روز اول هم شیرین ترابی اشتباه کنی تو این حرفا همش تکراریه همش از روز اول تا یکی زندگی سلسی به چه سخت نکردیم ایشا میرو اشتباه کردیم اومیم نه با اصلا میومیم میرو یعنی فقط ایشا فقط جایل ممنی روستا زن جایل مهیتنی کنه تا ایتنی زدری کشی چی میگه روستا زدری کشی همه زندگی شکنه هرچه بنمی روستا زنی سی ملوس نشاسته زندگی شد های زندگی شد در چه خیلی تا تاش اینجا وشد بابا یعنی فکر کنی مثلا آقا ایده تا اوره کل به سازن هیچی کنه نه خوشبختن ایده تا خوشبختره منه چه من اونه به زندگی کنم ایده تا خوشبختره تو سیتی خیلی بفهمی اینه خدا ما دو سوال عمراتون باقیش اصلا انگار آقا مثل تا گلی که تازه بشه که فهمو هی ایگه ملکی مرمه علالی بریم از آن شعب هر روز یکی نمیسیستم باق ما آقا ایزوما یه چیزایی مثلا یه چی نکش روزی یخینی بیا من روستایی همه نشناسیم اگر خیلی ماشینا اگر خیلی یا پسی کار لکنی یه کسی بریم باق بود ده یا پس با من طرفی اصلا تا نه خب یعنی اگر یا پس رفتی من اون باق کلنزار باشو رفتی خب با من طرفی هر کنار که خان تو بود که خان تو خب با من طرفی گرد هیچ کلامت داری زنیم
منی روستا هم نشناسه منی کوچه تا پسین خب ایگم چه؟ زنامو همی دوار این خب. همی زینه خب. باوش تا پسین من توپ کنی باوش من خواست دست بار اومد یا، تیمون با یا. زینه اومد تیمون آقا ما با زندهش رو راضی ما یکی میمون نامادانی که سرگیرش خب، که همون هم راضی آبی رفت خب یا نیروی که من کرم سری وابی نانو کرم دیونه وابی کرم زیبا کار رفته من خرجی میخوام فلان با هم چه کنم نیرفته یا سرمو محمد برام بیا اینو نزدیک بولم تو که کوچ میگم اول تو مرا باشو مرا مایبون نرم هیچ که نیست که هیچ هم که بچش نمو همون روستا خوشو همون چه تا روزی که مس چه داره میگه هیچ باشکار کی مس چه تا روزی که این کلبه این هونه درست نمابو من نیتنم بیام اینو باید که مچش باست حالا خیلی من مفتی باشه یا آقای مس چه سونه یا آقای 2 سال ربی اصلا نوم مرخصی تایسه چوما یه هفته 10 هفته تمون چه اومد تمون چه اومد اما همین یه ساعت رو ایربی بود آدرسی سه آدرس و من تا منو با باید چنون درست کسی بعد خواهد رای دیرومه نه دست ایوان خیمه رگی شاید بشی تایید چنون درست نیست چی خرید من کویدم بشی نه دست در نکنه ایوان ایوان سیما ده تو کار دارم بعد این بسیط زیان آورده خواهش داره بسیط زیان سرستشون من یه من از شما رو با ولی یکی گپی مردمه اگر هم بخواب با مردم زندگی کنه باید سر یه روزه 2 روزه خشه بکشی من تا قدی آرام در اون اصول رفت تا یه جبلات رو کم برای سریا شو بزنم سایگاری زن منطقه تو بگی برم بیار بشو بگونی تنها این رو کامرا حکمه جو این برای باغ رو کنم سال این باغ کلبه نستال Yazılı ben de tekne bakıyorum. هیچی میخواد درست کنی تو ما ما خیلی خیلی زشتی پیاید زشته ما نیاز اصلا ما کار خیلی عزیزم من میخوام برم فقط میخوام واسه سبز این پیاید زشته با این همه دلخوری که پیشیا رفتن مواجبه اشکال نداره چی درست کنی بنده پیاید زشته اصلا کار کنم زشته ایشان این به چه بیایی طرفی برو طرف من بردیم بیچی نیم روستا الان زر خود موزیریم اینه ما هیچ شنونه هیچ وقت بخ نیرم بگو شاید یه چی ببینه موسو بیشتر سیمو درد سری دم در خود که دیشه درم زنه ایش در باز نکنی به او تجینی خواست بود بکنی خوشم روز اول همه نمیاد داشت نیو به او رو هم نه یو من ازیت کنم خطر دونه که اینه کاش من آخری کنم درست قبول دارم ولی اخته باید سیلی نباید آمه بپذیره بنا سرت تایه میخواد زحمت بکشی یه چیزی درست کنی ما نیاز تایه غذای درست کنم زشته باباتون زشته عزیزم سرت تایه غذای درست کنی یا حسن غذای درست کنی بیره بربشی ازم بربشی دارد
نبرم نمو باقی ما زندگی اونه بس با فاقت توکلی بیه زمین توکلی بیه روسیه زندگی راحت همیونه تنا چونش نگو بریسه اسماعیل هنزه یا که خود بترشی خب توی گوزه توی تنها راحت سری گوزه دوره بان باید زاب بویم میرو یا همین یه تری بیسو منی روستا زن چیسته من خیلی زنیش کنیم اشیرا من خیلی زنیش نه بنده خواه برای شکل بکر تا دست برا یه شی کرده عقد کرده رد خب سی تایی گوست تو اما اولش کن چند نزیبیدش مستقیمی اوما از اوی کرب زی بکن میگو کرما مزر بکن چیزش بکن نامه دار آقا یه رد کرده آخرش هستی کباب زن میزنه بابا اسمش شما فعلا بشین تو کارتون بشینی اشیرا سیکو تا اصلا زنی گوری بزن تا بیا خب اگر خیلی زن بزنی اگه اون دار گوری کنه زنش بزن تا بیا مشکلی آقا اصلا با ما من قبلا نام گفتم آقا مشکل مجرمان حلی کنم حلی کنی و درستی حلا میخواد زن بزنم تا بیام خب تو ادب کنه چه اسماعیل هم برداشتی و خود بتر چردی منی روستا خدمت میخوام چه ادب کنه مجرمان زشته اما از درمانیه میرو بشه ماشین هم بشه بیایی هیچ خبری نیست بیو مجاوره بلکو آی فی برداری ما ریم بعد تو بیو زینه ببریم خواهیست خواب چیزی میکنه بیشتره نیجی خواب بودمون بیاره زندگی میکنی تا جای دون داره ایتونش میکنی یه روز اومه ایتونی کردی یه فایده نیاز از خطه نمانی رواسی از اینی همراه دیش برا بزن باش برا من یه روز بیشتر نیازم یه روز این نامه داد چه منی روستا نه آسه چند بده بابا یه نامه ایشاد وکی سینه نه ای آقا نامه داره ایشاد بدبخت مجبور کنه خب مجبوره کنه بچه روستا نوری ساعت همه شب خوبشون چه؟ همه با این کار هم میتونم همه یک ایشا مجبور شدی بنده خدا مجبور کنه خب تا من نامه داره عده خیاقا بنده خدا والا ساله به 3 ساله زینش بعضی خشه بیچاره نه گفزنه نه تعجباتی که همش رو من والا تو رفتاره تو به چگونه با تو 60 سال که هلا به چگونه رفتاری کنی وای بچه‌ای هیچ شرطی کار نکردی کی کار ولی کار این کار چه؟ ما با هر چه وقت فهمید بابا این کار چه؟ بابا نه یا بود این کار نه زد شورا بینه سیا بود باید سا بود من یا بود نمسونه نیا بود این داره نمسونه بیا یا امیر بینه روستا 1000 تا دوره سو الله هم بعد همو شوشی آقای من مالش یه روشی بکردنه ماشیران که بعد خواهم را خرج که بدبختی که ده روز بعد بگفتی آقا شیمه یا آقای هزینه عروسی شادیه چه آقا من نداره ایسی خبرسیش کار کنه دقل هزینه عروسی جدا بود به همون روز بعد بگفتی آقا بیا این همه هزینه نمیکرد بعد خدا بنا داره و الان آوارا و منو باق بیچاری از سرماهاشونه میگم کارشو میگم کرما ببره کرما من صبحی میرنتیش امشب تیتیاس خواهر که من چشمش نگینا داره جوم آقا تو پی بود واس خب مثلا ببینی سروسی هست من با کلمه مایبو همه جوم نخوان من نخوامش من سال سربازی نیا ابو گنا دارو جوان گنا داره خیلی جای آقا جوتون خیلی اول احترام بود تو واضح تره خب احترام چه داری وقتی احترام به اون داری وقتی جویل مردان نام به اون اینطوری به شکل و سرا وقتی بیسیکو بیا او بنده خود رسته اون زندگیش خب وقتی بود ناره نابالی تصمیم گیرنده یا آقای اینه نیفهمه اسماعیل زیاد سخت نگیر ها الان مجابا بنده خدا من حواسش به کار خشه خب من دلم سی کاری کنه دلت سی خود سوزه دلت سی آقا مسوزه هیچ مجابا هیچ مشکل نیترام جوما بی حاجت تو ما میگو ولش کن ما میگو ولش کن برای آقا باشه کار کن می یا همیم شو یا صبحی میرنتیش
اینا برای ستای شوی سرش بزنه سرش بابا اگر بخوای تو کنی من یه روز بیشتر نیتونم تیتاس هی بیا جون بیا بشینه بزنیش تا بریس برم والا من یه یعنی گناه خوشی خوش بری سال کارا خوش شدیم خوش بریس آقا تو نخواه اسمعت بشید بیا بشید نه بته والا بابا یه نهم اگر یه نهم اسم مجابا فراری نده و هی نره اینجا بخره هیچی ندرسه از روزی که دوی ما مرد همین آش رو میکاسم اگر دینه میگیره برام سیتی خبرت مجابا بیاد برنج خود تا مجابا فقیر خوش در داره بیاری خبرت مجابا سکنی حداقل بیا برنج خود دایی چند روز اصلا میوده بوا با خشتینای خام رنگ من چشمونش راست کنی برای کمش یه زلی دچ شور ناری والا سوزینار نسن